دختران ایرانی در شهرهای کردنشین عراق چه سرنوشتی دارند و در چه شرایطی زندگی می‌کنند؟ این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت دنیا نجاتی دختری است که مدتی در شهرهای کردنشین عراق بوده و در مورد تجربیات خودش صحبت خواهد کرد. بدانید و آگاه باشید نام این برنامه وضعیت قرمز است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. دنیا، اول کمی از تجربیات خودت، اتفاقات ناگواری که واسه در قسمت‌های کردنشین عراق رقم خورده بگو، هرچند که دنیا با آگاهی کامل داره داخل این مصاحبه شرکت میکنه. من قبل از اینکه رکورد کنم از دنیا خواهش کردم که نکاتی، مواردی که میتونه حال روحیش رو بد بکنه و یا اینکه میتونه حالش رو دگرگون بکنه به اونها نپردازه، یا اگر من ناخودآگاه سوالی پرسیدم که میتونه اذیتش بکنه بگه نمیخوام پاسخ بدم، یا اینکه اصلا برنامه رو کنسل بکنه. با آگاهی و با شناخت نسبت به تمام این نکاتی که بهش اشاره کردم داخل مصاحبه حاضر شده. یه اندکی در مورد تجربه خودت بگو. خب اگه بخوام شروع کنم در مورد این مسائل صحبت کنم، بخش عظیمش بعد از بازداشتم توی اداره امنیت کردستان عراق اتفاق افتاد که بعد از اون به کلیسا رفتم، کلیسای فیت فرندشیپ که یک کلیسای بین‌المللی هست و در اونجا من همیشه عبادت داشتم چند سال و دستکشش شخصی بود که توی حزب دموکرات کردستان عراق هست به اسم محمد صالح کریم که و مدتی که من اونجا بودم ایشون برای اینکه من تحویل نیروی امنیتی ندم، من تهدید کردم، من سوء استفاده جنسی کردم و در این زمان آقای میلاد محمدی اومدن کلیسا که ایشون مدتی در اربیل عراق زندانی بودم، فکر کنم حدود 13 روز و به خاطر اینکه عضو احزاب بودن ایشون رو آزاد کردن و ایشون هم بعد از اینکه فهمیدن من پادشاه خواه هستم، دشمنیشون با من شروع شد، اذیت و آزارها از توهین‌های شدیدی که من می‌کردن، جمله فاشیست، پیرزن و اینکه شماها اصلا نمیدونین کرد بودن یعنی چی، با اینکه من خودم اصالتا کرد هستم. و بعد از این قضیه هم که من اطلاعاتی در مورد اینها فهمیدم، همینها بعد از که میلاد به کانادا رفت سعی کردم منو به ایران رفت. اوکی، چند سالت دنیا؟ من 33 سال. 33 سال که پیر نیست که مردک. چی میگفته بعد تمام اسامی که در این برنامه میان مثل میلاد محمدی و دیگرانی که تا الان اومدن یا اینکه در مکالماتی که در آینده یعنی در دقایق بعدی با دنیا نجاتی دارم، این حق براشون هست که در مجله تصویری سینماریکس بیان از خودشون دفاع بکنن، یا اینکه اصلا مدارکی که اگه دارن که نشون بده دنیا داره دروغ میگه یا اینکه داره نمیدونم چیزهایی رو میگه که خلاف واقعیت هست، میتونن بیان هم با دنیا مناظره داشته باشن و یا اینکه اسناد مدارک خودشون رو برای سینماریکس بفرستن. سینماریکس این حق رو برای اونها قائل هست. تمام گفته‌های دنیا نجاتی رو در این برنامه من نه تایید میکنم نه رد میکنم، من فقط انعکاس دهنده تجربیات، گفته‌ها و دیدگاه‌های دنیا هستم. دنیا، یکم هم در مورد چند تا توییتی که در 24 ساعت گذشته منتشر کردی که در مورد خرید و فروش دختران ایرانی داخل قسمت‌های کردنشین عراق بوده صحبت کن. ببین قضیه خرید و فروش اینها حالا به شکل سنتی نیست که بگیم چیزی رو اینها رو زنجیر کرده باشن. دختران ایرانی به هر حال نژاد ایرانی نژاد فوق‌العاده زیبا هست و این دختران سن‌های پایین که به اربیل عراق می‌اومدن و من میگم شما سن‌های زیر 20 سال هست و حتی بوده دختران 13 ساله به اینها که توسط باندها و مافیای قاچاق دختران در اونجا شناسایی می‌شدن توی گروه‌های مختلف. وقتی من این رو ملاقات کردم و پیگیری کردم، فهمیدم که هم از طرف اداره امنیت خود کردستان عراق، هم از طرف امنیتی‌های ایران این دخترها تحت فشار هستند و انتخابی به اونجا آورده شدن. اکثرا دختران بودن که سابقه زندگی، مشکلات خانوادگی و اعتیاد رو داشتن و خیلی از اینها حتی وارد باندهای مواد مخدر
فقط نبود، از این به عنوان جاسوسی، جمع‌آوری اطلاعات، نفوذ و حتی ترور رو تهدید هم استفاده می‌کردن. اگر اداره امنیت کردستان عراق مثلا با شخص مشکل داشت، از این دختر استفاده می‌کرد که بخواد چیز رو در خونه اونها یا ماشین اشخاص جاسازی کنه. خب نگاه کن، با توجه به صحبت‌هایی که داریم می‌کنید و اطلاعات اخباری که در ماه‌ها و سال‌های گذشته منتشر شده، مثلا بر اینکه سن اعتیاد در ایران پایینه، اینکه جمهوری اسلامی از زنان و دختران برای نمیدونم ابزارهای جاسوسی یا اینکه فریب و اینجور چیزها استفاده می‌کنه، به اصطلاح پرستو و اینها، میشه بفهمید که آقا خب اون پازل‌هایی که کنار همدیگه داریم میذاری با عقل جور در میاد، به خاطر اینکه اطلاعات و اسناد و خبرهایی رو ما در سال‌های گذشته در همین راستا داشتیم. اما خب الان واسه این که مخاطب و من بخوام بفهمم که آقا تو داری مستند صحبت میکنی، به هر حال نیاز به سند و مدرک هست. آیا سند و مدرکی وجود داره؟ آیا عکسی وجود داره؟ آیا ادله‌ای وجود داره که این من بخوام بپذیرم صحبت تو رو که تو داری راست میگی؟ ببینم، من سند اصلی خود بنده هستم که اونجا زندگی کردم و فکر میکنم اگر یک نگاهی به سابقه اقلیم کردستان و همونطور زنان و رفتار رو بندازیم، این رو نشون میده. شما این نگاه به پیج ها و اینستاگرام، کلاب ها نگاه کنید و استفاده که از دختران ایرانی اونجا میکنن و ببینید که مسئله فقط این قضیه نیست. دخترانی که در اونجا راحت دارن به ایران رفت و آمد میکنن و کسایی که توی شغل‌های حساس هستن اونجا دارن با نظامی آمریکایی تا اونجا دوستی میکنن و میرن ایران، اونجا اطلاعات میبرن میارن. خب ببینید خیلی ساده نیست شما وقتی به اربیل عراق میرید برگردید. اکثر دخترانی که به اربیل میرن وقتی برمیگردن ایران مورد بازجویی قرار میگیرن و این مسئله نیست که 1 سال 2 سال این پروژه که بگم حداقل که من خبر 15 سال هستش. من با خیلی از این دخترها صحبت کردم و متاسفانه توی موبایل هایی که از من توسط اداره امنیت کردستان عراق گرفته شد، خیلی از صحبت‌های من با این دخترها بود. این موبایل ها هیچ وقت من پس داده نشد و من نتونستم خیلی رو ارائه بدم و همین می‌ترسیدم این مسائل گفته بشه. اینترنت دنیا خیلی بده به این دلیل که خب تازه به اروپا مهاجرت کرده، یعنی که اومده. و چطور اومدی اروپا؟ خب ببینید، من 2 سال توی اقلیم کردستان درخواست دادم برای ویزای بشردوستانه به کنسولگری فرانسه و یک بار به آلمان. متاسفانه به دلایلی که کمبود مدارک و اینکه من تشویق می‌کردن که بخوام به خاطر منافعم وارد گروه کمونیست بشم و من قبول نکردم، به من ویزایی داده نشد. با چه گروهی با صدات قطع شد؟ ببینید، اینها از من می‌خواستن به عنوان مثال مشاور رو من معرفی کردن که مثلا وقتی من شرایط روحی بدی داشتم، ایشون مدام به من میگفت چرا به خاطر منافع و نجات جان خودت با گروه‌های کمونیستی همکاری نمی‌کنی. من یک کلام حرف زدم و گفتم شرافت برای من از زندگی کردن با ارزش‌تره و تا به امروز هم بر اساس همین زندگی کردم. خب بعد از اینکه توی عراق خواستم من به ایران تحویل بدم و این تهدیدها رو دریافت کردم، به ترکیه رفتم. تقریبا توی ترکیه حدود 9 تا شهر رو من گشتم، مورد اذیت آزار قرار گرفتم و اونجا افرادی دنبال من بودن. انقدر نگرانی ها در مورد من زیاد شد و من به خونه امن اونجا بردن و من با دست شکسته و یه بدن بیمار اومدم به فرانسه. کنسول فرانسه سریعا به خاطر وضعیت جسمانی من و خطراتی که توی ترکیه من تهدید کردن و از طرف عراق و ایران من رو به فرانسه آوردن. خیلی متاسفم از اینکه این تجربیات رو داشتی. من باز هم تاکید میکنم گفته ها و صحبت هایی که دنیا داره میکنن رو نه رد میکنم نه تایید میکنم. پیشفرض من همیشه بر این هست که آدم ها دارن صادقانه صحبت میکنن و راست میگن و خیلی دردآور از اینکه یک انسان، اصلا کاری هم به این ندارم که هموطنم هست دنیا نیست، به یک زبان صحبت میکنیم یا نمیکنیم، اینکه در جهان همچین اتفاقاتی میفته و آدم ها همچین لحظات کریه و ناپسند و دردآوری رو تجربه میکنن، واقعا دردآور. خیلی سخته واسم در مورد اینجور مسائل صحبت کردن و مصاحبه کردن. الان دنیا یکم از این فاز بیایم بیرون که حالتم بد نشه، چون نمیخوام بیشتر از این اذیت بشی، چون داخل صفحه توییترت مفصل در مورد تک تک این مسائل
صحبت کردی، در مورد میلاد محمدی صحبت کردی. لکن خیلی جالب میلاد محمدی، یکم در مورد میلاد محمدی صحبت کن، در مورد شخصیتش، کارش و کارهایی که در کردستان عراق انجام داده، تا بعد بیام سراغ 2 سوال اصلی که ازت دارم. راستش چیزی که من در مورد این شخص دیدم و الان داره برام واضح میشه، ایشون در واقع یک بازیچه هستن. ولی اگه در مورد شخصیتش بخواید بدونید، ببین زمانی که میاد به کلیسا اومد، قبل از اینکه بدونه من پادشاهی خواه هستم، رفتار محترمانه‌ای با من داشت و من خواهرش خطاب میکرد. من ازشون مراقبت کردم، بیمار بودن، حدود فکر کنم 15 تا ساشون توی پاش بود، برخلاف ادعای خودش که من میخواستم براش خارج کنم که بعدا مخالفت کرد. و وقتی قضیه به اونجا رسید که فهمیدم من پادشاهی خواهم، این شخص به شدت تغییر کرد و شروع کرد به شخص رضا شاه دوم توهین کردن، منو فاشیست خطاب کردن و حتی میگفت که توی یک انتخابات آزاد ایشون حق نداره شرکت کنه. تا این حد پیش رفتن و مدام سعی می‌کردن از این قضیه علیه من استفاده کنن که بگن پادشاهی خواهان اینو در ایران هیچ مشکلی ندارن. این موضوع رو انقدر توی کلیسا مطرح کردن و شروع کردن علیه من صحبت کردن، چون به هر حال فکر کنم من جز اول نفرا بودم که فهمیدم اینها عضو حزب کمونه هستن و طرف اینو ساپورت میشن. برادر ایشون شهریار محمدی عضو کمونه بودن و قضیه اسناد و مدارکی نسبت به اینکه من جایی ندیدم که عضو کمونه بوده باشم برادرشون. عکسای ایشون رو ارسال میکنم. نه نیازی نیست واسه من ارسال کنی، داخل صفحه خودت اگه باشه، به هر حال مخاطب اگه کنجکاو باشه خودش میره بررسی میکنه، نگاه. من در خواهر ایشون هم صحبت کردم که خواهرشون ویدئویی دادم از خواهرشون که در اربیل عراق و توی کلیسای ما بودن و در بازداشت اداره امنیت ایران نبودن و یک حقوقی بود که اینها به رسانه‌ها داده بودن و سر همین موضوع بود که اینها سعی کردن من رو در اربیل عراق به ایران تحویل بدن و تاکید کردن که دنیا حتی به کشش من گفتن که دنیا باید به ایران برده بشه. خب تلفن دنیا یعنی که فکر کنم موبایلش زنگ خورد، تا زمانی که موبایلش درست بشه و دوباره برگرده چند تا نکته رو بگم. حالا موبایلش درست شد برگشت، چند تا نکته رو بگم. آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن، از مجله تصویر سینما رکس میتونن حمایت مالی بکنن. تصویر دنیا برگشت. دنیا میشنوم ادامه صحبتت رو. صداش رو ندارم همچنان. دارم، داره فکر میکنه، نمیدونم چرا. الان بگو. بعد من گفتم که من از خواهرشون ویدئویی گرفتم و مدارک رو ارائه دادم که ایشون در بازداشت اداره امنیت ایران نبودن و اونها این قضیه رو دروغ گفتن به رسانه‌ها و همین باعث شد که اونها خواستن در اربیل من رو به ایران تحویل بدم و خود میلاد محمدی میخواسته شما رو تحویل بده؟ دوستانش در اربیل. ایشون به کشیش من گفت که به ایران چرا به ایران برنمیگردی، زندانی نمیشید که مشکلات با جمهوری اسلامی حل بشه و از اون قضیه ترسیدم و اینها من تهدید کردن و من از اربیل خارج شدم و اوکی. خب نگاه کن، به باور من حالا صحبت‌هایی که تو در مورد شخصی به اسم میلاد محمدی می‌کنی، برادر جان باخته بودن دلیل بر مسئولیت بودن کسی نیست، دلیل بر این نیست که یه شخصی درست رفتار بکنه یا اینکه بخوایم ما به اون شخص احترام بذاریم. تک تک جان باختگان راه آزادی کشورمون عزیز هستن، ولی خب اطرافیانشون میتونن آدم‌های احمقی باشن، میتونن آدم‌های حکومت باشن، هرچند که می‌بینیم که مثلا در همین خیزش ملی که در بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی اتفاق افتاد، خب خیلی از خانواده‌ها بودن که عزیز از دست دادن، اما خاله اون عزیزی که جونش رو از دست داده بود، نمیدونم با سیستم امنیتی داره کار میکنه، داره نفرت پراکنی میکنه و داره در راستای اهداف سیستم امنیتی فعالیت میکنه و کار میکنه. به باور من خود میلاد محمدی، به باور شخص من، اصلا کاری به گفته‌های دنیا ندارم، آدمی احمق، بی سواد و بی شعوره. حالا خیلی محترمانه اگه بخوام صحبت بکنم جان بلد نبودن بنویسن حتی. حالا دیگه من تعریفی که من از ایشون دارم احمق، بی سواد، بی شعوره، عوام فریب بودن و نمیدونم کارهای پاپولیستی هم که داخل برخی از نمیدونم فیلمایی که داره منتشر میکنه، کف خیابون میخوابه و فلان میکنه، خوش کف زمین میزنه و اینها هم خودی که اون حماقت و فکری خودش رو به رخ میکشه. بیام سراغ بخش دوم مسابقه، بخش پایانی است. الان صحبت هایی که داری میکنی شدیداً تکان دهنده است، اینکه دختران ایرانی داخل
قسمت‌های کرد نشین عراق خرید و فروش میشن. خیلی وحشتناکه. تصور میکنید چرا رسانه‌ها به سمت پرداختن به این موضوع نمیان؟ رسانه‌ای که بیرون از ایران هستند، چرا به عنوان مثال حالا رسانه‌هایی که جریان اصلی تعریف میشن که به باور من جریان اصلی که نیستن، هیچ جریان ضد ایرانی هم هستند، چرا اونها سمت این موضوعات نمیان؟ به این خاطره که شما پادشاهی خواه هستی یا نمیدونم ملیگرا هستی، یا به این دلیلی که سند و مدرکی ندارید که بخواید عرضه بکنید؟ به هر حال یک رسانه، الان کاری هم که دارم من انجام دارم میدم خیلی کار ریسکیه، به این خاطر که خب سند و مدرک باید داشته باشی. بعد وقتی که میگی که در نمیدونم عراق همچین اتفاقی افتاده، فیلم، عکس، نمیدونم اتفاقاتی باید باشه، من بر اساس پیگیری هایی کردم تونستم یک اطمینان نسبی به دنیا داشته باشم و بیام این مصاحبه رو باش بکنم. و باز هم تاکید میکنم گفته‌های دنیا رو من نه تایید میکنم نه رد میکنم، فقط انعکاس دهنده صدای دنیا نجاتی هستم. میشنوم. بذارید من خیلی رو صادقانه بگم که ما در چه رسانه‌ای حرف بزنیم؟ رسانه‌هایی که یک مش بی‌سواد و کسایی که حاضرن برای منافعش و خودشون رو به هر چیزی بفروشن و حتی ایران رو نابود کنن و تجزیه کنن و ذره‌ای برای مردم ایران ارزش قائل نیستن و میارن تو رسانه‌ها صحبت کنن. اینا رسانه نیستن. اینها رسانه‌هایی هستن که فقط دارن در راستای بقای جمهوری اسلامی قدم برمی‌دارن. خبرنگاران زیادی در اربیل عراق بودند، خبرنگاران زیادی از صدای آمریکا در اونجا بوده، از NBC بوده، از شبکه‌های مختلف و در جریان بودن. من با اونها صحبت کردم و اینها این مسائل رو میدونن. چیزی نیست که شما فکر کنید نمیدونن، ولی ترجیح میدن به چند دلیل این مسائل رو مطرح نکنن. این که میخوان نشون بدن اقلیم کردستان عراق کشور امنی هست، یعنی شهر خیلی امنی هست، جایی که میتونید شما پیشرفت کنید. یک چیز خیلی فیک از اون اقلیم کردستان عراق نشون بنده بدن، جایی که زنها رو به راحتی میکشن، دختران ما رو از پشت بوم‌ها پرت میکنن، تصادف‌های ساختگی درست میکنن و ایرانی بودن اونجا یعنی که شما حقی ندارید، شما شکایت کنید بعدش اتفاق براش میفته. و این مسئله واقعا و اونها در جریان همه اینها هستن، ولی ترجیح میدن روی بخش‌های سیاسی این مسئله هیچ صحبتی نکنن. و معمولا حتی من یادمه که زمانی که یه انجمن فرانسه از من خواست که یک مقاله بنویسم، از من خواستم بخش سیاسیش حذف کنم، من کلا مقاله رو حذف کردم. گفتم ببین فقط دخترای ایرانی به خاطر شرایط بعد اقتصادی موجود، ولی شرایط اقتصادی از شرایط اجتماعی هست، ولی شرایط سیاسی هم هست. بخش عظیمی از این دخترها سال‌هاست که توسط سپاه پاسداران به دوره، به ترکیه، عمان، روسیه و از اونجا به کشورهای دیگه داره صادر میشه. من دیدم از دخترانی که در اقلیم کردستان در همین فرم‌ها سردسته بودن، فعالیت میکردن و الان اومدن خارج از کشور مدعی فعال حقوق بشر شدن. کی میتونی اسم ببری؟ من ترجیح میدم فعلا در مورد اینها اسم. خب نگاه کن دنیا، وقتی که میگی من ترجیح میدم در مورد بحث رسانه، نگاه کن بخش عظیمی از رسانه‌های فارسی زبان بیرون از ایران در راستای اهداف سرمایه‌گذارانشون کار میکنن. بله من بارها به کرات گفتم در این حدوداً 20 سالی که دارم کار روزنامه نویسی و روزنامه نگاری میکنم، به هر حال همکاران خیلی شریفی همچنان در اون رسانه‌ها دارم. من که ایران دوست هستند، ایران رو دوست دارن و حالا به هر دلیلی هنوز در اون رسانه‌ها دارن کار میکنن، یا به دلیل قراردادشون یا به خاطر مسائل مالیشون، تصمیم خودشون. من از یه جایی به بعد خودم تصمیم گرفتم دیگه در رسانه فارسی زبان کار نکنم، اومدم بیرون. ولی اینکه بخوایم همه رو هم با یه چوب بزنیم رو هم نمیپسندم، به این خاطر که میشناسم همکاران زیادی، همکاران رو نمیگم زیاد، کم همکاران خیلی خوبی رو دارم که در اون رسانه‌ها هستن و ایران دوست هستن و قلبشون برای ایران میتپه. اما در مورد صحبتی که داری میکنی میگی نمیخوام اسم ببرم، نگاه کن این گفتت سبب میشه که یک تردیدی در دل من مخاطب و یا کسی که داره صدات و تصویرت رو میشنوه ایجاد بشه. نگاه کن اگر که اتفاقی افتاد جان، من یه دلیل امنیتی هم باید برای خودم در نظر بگیرم، ولی اگر بذارید من در زمان دیگه در مورد این مسئله صحبت میکنم که بتونیم یه تایم کافی داشته باشیم، چون در مورد این مسئله مدارکی که در دستم هست. من بودم هیچ وقت بدون مدرک صحبت نمی‌کنم و مثلا شما اگه یه نگاه کنید به خیلی از کسانی که از 1.5 سال پیش و 2 سال پیش از اربیل عراق خارج شدن به راحتی،
یا برای اونها مثلا رفت و آمد به ایران داشتن و تکذیب میکنن، به زحمت‌هایی میرسید. به نظر من یه چیزای اتفاق افتاده، مسائل اتفاق افتاده که خیلی ها در جریان هستن اما ترجیح میدن چشمشون رو ببندن. به شما یه چیزی بگم، من تنها دختری نیستم مسائل تجربه کرده، دخترانی هستن که از من مسائل مختلفی تجربه کردن، نمیخوان صحبت کنن، شرایط روحیشو ندارن یا شرایط خانوادگیشون از ترس آبروی، یا ترجیح دادن با همین گروه ها همراه بشن، دل براشون منفعت داره. یا نه خیلیشون کشته شدن. 4 سال پیش دختری رو که یک شخصی در اربیل بهش تجاوز کرد توی مرز عراق کشتن و توی آگوست سال 2023 دو تا دختر رو به طرز فجیعی توی سمت کند لبنان اربیل عراق که محل اصلی اون بانک‌ها مافیا هست به یک تصادف ساختگی برای درست کردن. طوری اینها دست دادن که سر یک از این دخترها جدا شده، دختر دیگر خوش از دست داده. این اتفاقات زیاد هستش و اینو میخوام بهتون بگم که من اگه صحبت دارم میکنم اینو بدونید ریسک دارم میکنم، تاوانهای خیلی سنگینی دادم، ولی من تنها دختر نیستم اتفاقات رو تجربه کردم، اما نمیخوام قربانی اتفاق بشم. زنده باشید. دنیا نکن چند تا نکته رو بگم در مورد بحث این که این گفتی خیلی در جریان هستن همون صحبت نمی‌کنن، برای این رو میتونم بفهمم و بپذیرم. مثلا در همین صنف روزنامه نگاری زمانی که من شروع کردم در مورد معصومه علی نژاد قم کلا صحبت کردم، بخش عظیمی از کسانی که الان نمیدونم مخالف من هستن، از همکاران من هستن اما مخالف من هستن، خب هم آگاه بودن در نشست ها، در دوره همی های همکاری و دوستانی که داشتیم، میگفتن آره میدونیم که چه انسان سودجوی، چه انسان منفعت طلبیه، ولی خب فردا دوباره میرفتن نمیدونم اطرافش بودن ها اینها به خاطر منافعی که داشتن، به خاطر اینکه نمیدونم حالا به هر دلیلی نمیخوام جاج بکنم، این رو میتونم بفهمم که خیلی‌ها در جریان هستن اما به خاطر منافع به هر دلیلی صحبت نمیکنن. اما اینکه میگی به خاطر مسائل امنیتی خودم، خب الان در کشور فرانسه هستی که امن هست نسبتاً برات نسبت به ترکیه و نسبت به اربیل، ولی خب باز تصمیم خودت، من اصراری ندارم، نمیخوام در منگنه بذارم و یا در شرایطی بذارم. جان بگم مثلا از اربیل اومدم، وکیل هایی که اونجا در حمایت کرده بودن هم مورد آزادی قرار گرفتن. این یک بار دیگه تکرار میکنه، خیلی صدات نامفهوم اومد. وقتی از اربیل من خارج شدم و رسیدم فرانسه، من خبرهای دریافت کردم خودی که در صدای دنیا باز داره میره و میاد. یه لحظه دنیا، نمیدونم چرا صدات مدام قطع و وصل میشه. الان یه بار دیگه اگه بگی ممنونت میشم. الان صدای من باز بله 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 بله. زمانی که من به فرانسه رسیدم، خبرها و پیام‌هایی دریافت کردم از افرادی که در اقلیم کردستان عراق من رو حمایت کرده بودن و این افراد دچار مشکل‌های امنیتی اونجا شده بودن، چون قبلا تماس‌هایی با من داشتن. بخاطر همین که مسئله فقط خودم نیستم، من ترجیح میدم اسمی از بعضی از افراد نبرم، شاید در آینده اسم ببرم، ولی در شرایط الان نه، امنیت اشخاص دیگر رو به خطر نندازم، ولی در آینده ممکنه صحبت کنم. زنده باشی. 1 دقیقه صحبت پایانی. 1 دقیقه یعنی 60 ثانیه ازت خواهش میکنم، در 60 ثانیه صحبت پایانیت رو بگو. صحبت پایانیمو من میخوام خطاب مردم ایران بگم که مردم ایران، تا زمانی که این رژیم جنایت ها هستش و شما ساکت نمی‌ایستید، ناموس شما رو میبرن کشورهای دیگه و خواهر شما، برادر شما، مادر شما، هر کسی هستید، لطفاً از عزیز خودت مراقبت کن و اینو بدون که تا زمانی که ظلم هست، ظالم هست و شما ساکت هستی، اینها ادامه داره. من به عنوان شخص دنیا میگم جون من خیلی بی‌ارزشه، برای آزادی بی‌ارزشه. مگه ما چقدر زندگی، مگه ما چقدر عمر می‌کنیم که بخوایم تمام این عمر رو با ترس و نگرانی و وحشت زندگی کنیم؟ زنده با. چقدر خوشگل صحبت کردید. بدون تردید در تاریخ هزاران نفر
و شاید که نه حتما میلیون ها نفر همانند تک تک ما ایرانیان بودند در کشور عزیزمون ایران که اونها دیگه نیستن، اما زحمات، تجربیات و کارهایی که کردن سبب شده که ایران باقی بمونه. برای همین تک تک ماها خواهیم رفت، اما اون چیزی که باید بمونه و میمونه ایران عزیزمون هست. تنها نکته‌ای که این دو تا نکته رو بگم، تک تک افرادی که اسمشون در این برنامه اومده باز تاکید میکنم که میتونن در مجله تصویری سینماریکس حضور پیدا کنن، از خودشون دفاع کنن، اسناد و مدارکی اگر دارن دال بر عدم تایید صحبت‌های دنیا اونها رو عرضه بکنن، کلا بیان از خودشون اگه دوست داشته باشن میتونن بیان دفاع کنن، یا اینکه با دنیا میتونن مناظره داشته باشن که ملت بفهمن کی داره راست میگه کی داره دروغ میگه. من مسئول گفته‌های خودم هستم، گفته‌های دنیا رو باز تاکید میکنم، نه تایید میکنم نه رد میکنم، اما بهش احترام میذارم، به شجاعتش، به اینکه اومد صحبت کرد، به اینکه در ماهای گذشته در ایکس خودش، در توییتر خودش به کرات صحبت کرده، فیلم منتشر کرده، حال بد حال خوب در هر شرایطی که بوده اومده صحبت کرده. حالا من اسمشو افشاگری نمیذارم، از واژه افشاگری بدم میاد، ولی خب اومده حرف زده دیگه. دمت گرم از اینکه سکوت نکردی و حرف زدی. و تنها یک نکته میتونم بهت بگم، اونم اینه که به آینده نگاه بکن دنیا، به این نگاه بکن که 5 سال دیگه 10 سال دیگه امیدوارم جفتمون هممون در ایران باشیم، اما چه در ایران باشیم چه همچنان جمهوری اسلامی باشه و ما بیرون از ایران در تبعید به سر ببریم، هیچ کس 5 سال دیگه 10 سال دیگه ازت نمیپرسه کی بودی، چه اتفاقی افتاده، همه ازت میپرسن که کی هستی، چه اتفاقی رو داری رقم میزنی. در نتیجه به فردا فکر کن، به این فکر کن که برای جامعه‌ای که درش داری زندگی میکنه، حالا اون جامعه میتونه کلتور فرانسه باشه، یعنی تو فرهنگ فرانسه میتونی باشی، یا اینکه در کشور عزیزمون ایران میتونی باشی، باید تلاش بکنی که برای جامعه‌ای که هستی، برای هم نوعان خودت انسان مفیدی باشی. در نتیجه تلاش بکن که مفید و مفیدتر از گذشته باشی. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. کسانی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانک رو میتونن بزنن، از مجله تصویری سینماریکس میتونن حمایت مالی بکنند. کسانی که بخوان از طریق پیپال کمک کنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر درخواست بدن، یعنی دایرکت بدن که من بهشون مشخص پیپال رو بدم. درخواست چی بود گفتم آقا؟ اما در پایان، ملت شریف ایران، درد و بلاتون به جونم بخوره. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.